باورتون نشه مطمئن بودم که میگه چی هست. این قسمت یک ال شکل با اشاره 2 متری. این مدل از تا الان 3 تا کاربری براش پیدا شده: انبار آذوقه، توالت و محل شستشو. اینجا احتمالاً توالت این خونه بوده چون کفش ما فضولات پیدا کردیم و چاه هم چاه دائم نیست، یعنی همیشگی نبوده، میافتن بالا چاه کامل تخلیه میشه. این هم اتاقش نیست. اونجا چاه بین راهه به سمت چپ میره پشت دیواره، بعد یک طرف میره بالا تقریبا چپش هم خالی تقریبا داره احتمالا خالی پیشه دیگه. اینجا چیزی هم خدا برای خود کنه کامل داره کاملی تقریبا شده. اون چاه رو مخصوصی کشیدن که باشه که مشکل هوا بشه که باشه که مشکل هوا بکنه. فرصت این رو بینیده که فوقو در که دیواره هست یا جاهای دیگه که برای خانه استفاده می‌کردن و یک صورت زمینی آخرش اینجا چطور کردم اینجا رو اینجا بستن داشت شب میتونید ال شکل با چند 2 متری. اینجا احتمالاً محل شستشو بودتون، چند تا چای جوشی
ظرف‌های مواد غذایی زیاد پیدا شد ممکنه کاربری اینجا واسه کوچه‌های ابیونه مونه که نشته قهر باشدیم اینجا که قهر باشه به هم بخورد فرم کنم